اسم سنتون رو محبت میکنید؟ ایزد هستم، 48 سالمه. شغل و تحصیلاتتون؟ واردات لوازم خودرو و صوت تصویری. تحصیلاتم هم لیسانس خارج از کشور درس خوندم. راضی هستین از زندگیتون؟ آره خوبه خدا رو شکر. درآمدتون رو میتونید به ما لطف کنید؟ ماهیانه مثلا والا الان که اوضاع یه ذره خیته اولش رو مرز 200. الان به جوونایی که حالا 20-25 سالشونه میخوان از صفر وارد حوزه کار بشن چه پیشنهادی دارین؟ برن سراغ دانشگاه، بیان تو بازار؟ ببینید درس خیلی خوبه، به نظر من درس رو نباید ول کنه. تحصیل کاملا کار اشتباهیه، ولی کن حالا تو بازار آزاد کاری میتونن پیدا کنن، حالا یه پولی در بیارن، اونم خوبه، ولی درس رو به نظر من نباید ول کنن جوونا. درس خیلی مهمه، چون یعنی همه جای دنیا به دردشون میخوره دیگه. اون مدرکی که به دست میارن همه جای دنیا به دردشون میخوره. درس به نظر من نباید ول کنن. الان به نظر شما یکی که مثل شما لیسانس داره میتونه درآمد شما رو داشته باشه؟ آره تلاش کنه، نمیدونم یه ایده جدیدی به صورت بازار بخواد بیاره، یه فکری بخواد انجام بده. آره چرا که نه، بلکه بیشتر. اگه یکی بخواد از صفر وارد حوزه شما بشه بدون پشتوانه، از کجا باید شروع کنه؟ نه سخته. نه ببینید صنف ما به اصطلاح ما تو بازار هستیم دیگه. من خودم به شخصه به اصطلاح هر چی که دارم از پدرم بهم ارث رسیده. خیلی خوبه که اینو صادقانه میگین، چون یه سری‌ها هستن حالا میام مثلا شاید حرفای بدی بزنن و اینا، ولی خب به نظر من خیلی ارزشمنده که شما میایین صادقانه این حرفو میزنید. نه آخه واقعیت ببینید الان با این وضع دیگه خودمون رو داریم توی این مملکت زندگی میکنیم دیگه، مثلا به چه صورته و نمیشه توی یه سری صنفا از صفر به نظر من نمیشه. شاید مثلا چه میدونم طرف داره پزشکی میخونه مثلا دکتر بشه بتونه از صفر شروع کنه، ولی به اصطلاح تو بازار اینجور چیزا رو به نظر من آره یه پشتوانه نیازه الان 100%. یعنی اگه شما الان بدون پشتوانه همه چی رو ازتون بگیرن بخواید از صفر شروع کنید نشدنیه با توجه به وضعیت الان مملکت. آره نشدنیه 100%. من اینطور فکر میکنم یعنی 90% نمیخوام تو دل کسی رو خالی کنم، ولی آره خیلی سخته، نمیشه. من اینطوری فکر میکنم. اگه برگردیم به عقب همین مسیر رو ادامه میدین؟ اگر برگردم به عقب همین جواب من به این سوال نمیدونم. اسم و سنتون رو محبت میکنید؟ نرگس، 24 سالم. شغل و تحصیلاتتون؟ طراحی لباس، طراحی بادیکیت بدنه برای ماشین. راضی هستین از زندگیتون؟ بله خدا رو شکر. درآمدت ماهیانتون رو میتونید به ما بگین؟ نگم بهتر. حدودی کسی که تو این کارن، چون میخوام مردم بدونن که این شغل درآمدش چقدر. بین 200 تا 500 میلیون بیشتر. خودتون از صفر شروع کردین یا پشتوانه‌ای داشتین؟ متاسفانه خانواده همراه هم بودن خیلی. الان یه دختر مستقلی که مثلا 20-25 سالشه میخواد از صفر شروع کنه چه پیشنهادی بهش داری؟ هیچ وقت کم نیار، از چیزی هم نترس. سعی کنید مستقل باشین، از آقایون هیچ توقعی نداشته باشین، رو پای خودتون باشین. سعی نکنید چشتون به جیب پسرای دیگه باشه، برای خودتون تلاش کنید. سختیای این که توی حالا کشور ما یکی بخواد یه دختر از صفر شروع کنه بخواید بگین چیاست؟ از علمت، از تجربیاتت، از ذهنت استفاده کنه، از بدنت. خیلی مهمه. اسم و سنتون رو محبت میکنید؟ من اسمم حمید رضا، 33 سالمه. شغل و تحصیلاتتون؟ شغلم ساختمان، ساخت و ساز، بازسازی، خرید، فروش، همه کار در رابطه با امور ملکی. تحصیلاتم هم لیسانس زبان انگلیسی. راضی هستین از زندگیتون؟ نه. چرا؟ شرایط جامعه یه ذره نرمال نیست دیگه، چیزی که باید باشه نیست. درآمدتون رو میتونید به ما لطف کنید؟ درآمدمو نه، ولی عرفش شما همون نزدیک 80 خورده ای 100 تومن، حالا بلکه شاید هم بیشتر میتونی حساب کنی. هزینه‌ای که در ماه برای خودمه، ولی خب درآمد از امور ملکی خب قطعا خیلی بیشتره. حدودیشو نمیتونید بگید سوای خودتون کسی که تو این کارن؟ ببین شما ساختمون میسازی، حالا یه مبلغی میسازی، یه مبلغی هم تقریبا میشه گفت دو برابری روش سود میکنی، بلکه خیلی وقتا هم با این شرایط حال حاضر بازار نه سود آنچنانی هم نداره برات، یعنی از اون دو برابره شاید کمتر هم باشه. ملکی که میسازی، لوکیشنی که توش ملکو داری میسازی، متراژ ملکی که میسازی، متریالی که استفاده میکنی، همه اینا با هم دست به دست هم میده که قیمتا رو متفاوت میکنه. بازسازی که الان خیلی ضعیف شده، ولی ساخت و ساز هم ضعیفه. مساله زنگ میزنی امروز قیمت، فردا قیمت دیگه، خیلی‌ها معامله نمیکنن، نمیفروشن، همه چیز شده دلار. شما از صفر شروع کردین یا پشتوانه داشتی؟ اگه بگم پشتوانه نداشتم دروغ گفتم، نه پشتوانه هم داشتم، ولی خب سرمایه‌ای که داشتم و سعی کردم بیشترش کنم دیگه. یعنی اون پشتوانه‌ای که داشتین رو حفظ کردین، ارتقا هم دادی؟ دقیقاً. یه جاهایی نه، یه جاهایی آره، ولی استارت کارم
از صفر نبوده. تو این شرایط حال حاضر جامعه و اقتصاد شما نمیتونی از صفر شروع کنی. شاید ناامید کننده باشه ولی سخته، خیلی سخته. دقیقاً همین سوالو می‌خواستم بپرسم که الان یه جوونه مثلا 20 تا 25 سالی که پشتوانه‌ای هم نداره میخواد از صفر شروع کنه چیکار کنه؟ حالا با توجه به حوزه خودتون از کجا شروع کنه؟ ببین کلا ناامید بودن که چیز قشنگی نیست. اصلا با ناامیدی نمیشه زندگی کرد. انگیزه الکی هم چیز قشنگی نیست، چون یه جو نادرست به آدم میده. به نظر من باید مسیر رو ادامه داد دیگه. ببین من تنها نیستم، اون جوونه تنها نیست. 90 میلیون انسانیم که تو چارچوب این کشور داریم زندگی میکنیم. اگه قرار باشه سخت بگذره، به همه سخت میگذره، حتی از اونی که خیلی تو سطح بالای زندگی تو ایران تا اونی که تو سطح پایینش داره زندگی میکنه. به نظرم نباید ناامید شد، باید مسیر رو ادامه داد دیگه، چون ناامیدی خودش میشه افسردگی و یه زندگی پوچ. درست نیست. از کجا شروع کنه؟ بره سراغ دانشگاه، بیا تو بازار؟ خیلی سوال خوبی بود. نگاه کن، تحصیلات که بد نیست، همیشه خوب بوده. یعنی اصلا ما هرچی میزان سطح آگاهی علمی تحصیلی مردم بالاتر باشه، خب شرایط فرهنگی جامعه قطعاً خیلی بهتره، این که اصلا شکی توش نیست. ولی اگه نظر شخصی منو بخوای، میگم در کنار تحصیل یه حرفه خوبم یاد بگیرم. هم سرگرمیه، هم میشه بعداً ازش کسب درآمد کرد. من این پیشنهادو به خواهرزاده‌های خودم میدم، پیشنهادو به جوونایی که سنشون از من 33 سالمه، مثلا یه جوون 24 5 ساله میبینم، میگم به جای اینکه بازیگوشی بکنی، هم درس تو ادامه بده، اگه داری ادامه میدی یه حرفه هم کنارش یاد بگیر، خیلی خوبه. اگه برگردیم به عقب، همین مسیری که اومدین رو ادامه میدین؟ خیلی جالبه این سوال. دیروز یکی از دوستام ازم پرسید. قطعاً از زندگی که داشتم راضیم. اگه برگردم به عقب بازم همین مسیر رو میرم. اگه 10 بارم برگردم به عقب همین مسیر رو میرم. ببین من سبک زندگی سالمو دوست دارم. من ترجیح میدم به جای اینکه زندگیمو دائم با میتونم راحت صحبت کنم. ببین نگاه کن، الان خیلی مد شده، مشروب خوردن شده هر روز، گل کشیدن و علف کشیدن شده هر روز، یه سری کارهای من بهش میگم کاذب شده روزانه، روتین جوونا، هیچ تأثیری نداره تو زندگی. و وقتی وارد 10 30 سالگی میشی، برمیگردی پشت سرت نگاه میکنی، پیش خودت میگی کاش این مسیر رو نمیرفتم. به نظر من هر چیزی به اندازش، حتی اگر میخوای خلافی هم بکنی، حالا چه دودی باشه چه مشروبی باشه، به اندازش کار کنی، به اندازش تفریح کنی، به اندازش مشروب بخوری، به اندازش ورزش کنی، به اندازش. اسم و سنتون رو محبت میکنی؟ بله من وحیدم، 38 سالمه. شغل و تحصیلاتتون؟ تحصیلاتم لیسانس معماری، شغلم هم شغل واردات دارو. راضی هستین از زندگیتون؟ دیگه خب همه سری مشکلات دارن، حالا خدا رو شکر، ولی بازم خدا رو شکر. درآمدتون رو میتونید به ما بگین؟ حالا این حالا بمونه. مثلا میانگین حدودی کسی که کار شما رو انجام میدن، میانگین درآمدشون چقدره؟ سوای خودتون. اونایی که کار من انجام میدونن خب میدونن دیگه، یه تقریبی یه چیزی میدونن. حالا یه تقریبا بازه کف و سقفی بگین، میانگین بگین. من فقط میخوام عدده مثلا بیاد دست من. حدود 200 ماهی 200. بله. چه پیشنهادی داریم برای جوانای 20 25 ساله‌ای که از صفر، حالا من نمیدونم شما پشتوانه داشتین یا نداشتین، بدون پشتوانه میخوان شروع کنن به زندگی، شروع کنن به پیشرفت؟ آخه ببین زمان ما خیلی فرق میکرد، الان به صورت شده که دیگه همه چی دیگه تو این گوشیاست، تو این موبایلاست. ولی به نظر من حالا در کنار درس خیلی عالیه، در کنارش زبان حتما بخونن، یه فعالیت ورزشی حتما داشته باشن، ولی کار رو بذارن اولویت اول. اگه هدفشون اینه که به یه سری آرزوها برسن، حالا کار اولویت اول باشه، به نظرم بهتر. اگه بخوان از صفر کارو شروع کنن، چی کار کنن؟ از کجا شروع کنن؟ میگم زمان ما بیشتر کار یدی بودش، ولی الان در حال حاضر من خیلی نمیتونم راهنمای خوبی براشون باشم، به خاطر اینکه الان نسل جدید من همه رو میبینم که تو این گوشی‌ها دارن پول در میارن. منم حقیقت با این بلد نیستم پول در بیارم. کار ما از زمان ما کاری بودش که حالا ویزیتوری شروع شد و رسید به جایی که حالا دیگه خودمون میتونیم وارد کنیم دیگه در این حد. کسایی که الان به کار واردات و صادرات علاقه دارن هم نمیتونید بگین که از کجا شروع کنن اگه میخوان وارد این حوزه بشن؟ این کار خیلی کار سختیه، یعنی در کنار این که باید حالا یه سرمایه‌ای وجود داشته باشه، یه سری رابطه و ضابطه هم توش دخیله. خیلی کار سختیه در حال حاضر دیگه، با شرایطی که داری میبینی الان برای خود ما هم سخت شده با این وضعیت دلار و که ثبات نداره و اینا. در حال حاضر فکر میکنم یه جورایی مملکت یه جورایی تعطیله دیگه، خیلی کار سختی. شما پشتوانه داشتین؟ بله پشتوانه داشتم. منم بارها خب میدونی حالا ما جوان‌تر بودیم، خب اشتباهات خیلی زیادی کردیم، ولی خب بارها زمین خوردم، ولی خب مصرانه دنبالش بودم دیگه.
یعنی ولش نکردم، سعی کردم که تا اونجا که میشه پیگیر کاره باشم. الان اگه بالا شما همه چی رو ازتون مثلا بگیرن بگن که شما قراره از صفر شروع کنید، به نظرتون دوباره میتونین به این نقطه برسین؟ اصلا به هیچ وجه. با سنی که الان دارم دیگه اصلا به هیچ وجه. و حالا شرایط مملکتم توش دخیله یا فقط؟ قطعاً اگه شرایط مملکتمون یه شرایطی بودش مثل همه جای دنیا استیبل بود شرایط، میگفتم که آره باز میتونم یه زندگی نرمالی داشته باشم، ولی در حال حاضر تو این مملکت اگه بخوری زمین دیگه فکر میکنم بلند شدن خیلی کار سختی باشه. برگردیم به عقب، همین مسیر رو ادامه میدین؟ خیلی جاها رو سعی میکنم تغییر بدم که موفق تر باشم. اگه یه کلام آخر، یه نصیحت، یه پیشنهاد به عنوان کسی که حالا دیگه به یه جایی رسیده و اینا، به جوونی که الان داره این ویدیو رو میبینه بخوایم بدین اون چی؟ ببین جوونای الان اولا بهت گفتم خیلی با ما فرق کردن. پیگیر کار باشن، مصرانه پیگیر کاری که میکنن تو هر زمینه‌ای و دنبال علایقشون برن. علاقه مهمترین چیزه که شما تو کاری که هستی دوستش داشته باشی. اگه دوستش داشته باشی قطعاً توش موفق تری. به نظرتون الان دانشگاه بهتره یا برن تو بازار؟ با شرایط مملکت ما برن تو بازار، چون ببین الان یه چند سالی رو باید هدر بدن برای دانشگاه، همینو میتونن یه اعتباری جمع کنن و یه سرمایه‌ای بعداً موفق تر باشن. اسم و سنتون رو محبت میکنی؟ آریا امرایی هستم، متولد 8/11/85. شغل و تحصیلاتتون؟ من والیبالیست لیگ برتری ام، به علت ورزش حرفه‌ای ترک تحصیل کردم تو سن کم. یعنی دیپلم هم نگیرد؟ نه دیپلم نگرفتم. بله. از صفر شروع کردین خودتون وارد والیبال شدین یا پشتوانه داشتین؟ من خودم از صفر سختی کشیدم، از سن کم از 7 سالگی 6 سالگی تمرین حرفه‌ای شروع کردم. چه پیشنهادی دارید برای جوانایی که حالا از صفر میخوان وارد والیبال بشن، حرفه‌ای بازی کنن؟ اگه سرمایه دارن خیلی زود میتونن پیشرفت کنن، اگه سرمایه ندارن باید سخت کار کنن. اول خدا، دوم خدا، به نظرم سوم خدا، چهارم دعای پدر و مادرشون پشت راهشون باشه که بتونن موفق شن. الان یکی از صفر میتونه بدون پشتوانه بیاد وارد لیگ برتر بشه؟ خیلی استثنا وجود داره ولی واقعا سخت شده. الان تو محیط ورزشی ها تیم‌های ملی خدا رو شکر ما پارتی بازیمون خیلی کمه، یعنی اصلا نداریم، ولی تیم‌های باشگاهی، تیمایی که غیر دولتی ان خصوصی ان به کرات دیده میشه پارتی بازی. ولی باز خدا رو شکر والیبال باز بهتره. تو فوتبال من چون نونهالم بازی می‌کردم، فوتبال اصلا یه محیط خیلی کثیفیه، یعنی زد و بند و حالا فوتبالیست خوبم داریم خیلی باعث افتخارم، ولی 40% فوتبالیست اصلا روابط جیم تی وی رو مد کردن. یه جوری شده ما تو جامعه رو نمیشه بگیم ما ورزشکاریم، همه چی سخت شده متاسفانه. درآمد ماهیانه کسایی که حالا هم تو عضو تیم ملی ان هم لیگ برتر بازی میکنن به چه صورت؟ درآمدشون به صورت قراردادیه. تو سین ما از 1 تومن شروع میشه تا بازیکنی که بالاخره با تجربه است، اسمیه، تا 25 میلیارد 30 میلیارد هم هستش واسه 6 ماه. بازیکنی داریم که الان تو لیگ برتر واسه 6 ماه 30 میلیارد گرفته باشه؟ بله بازیکنایی که چند سال تیم ملی بودن بله هستن. قرارداد خودتون چقدره؟ حالا یه تومن 1.5 حالا یه چیزی هستش. خودمون نمیتونیم بگیم ولی رنج قرارداد اینجوریه که از کمترین بازیکنی که مثلا 16 سالش باشه لیگ برتر از 1 تومن شروع میشه تا بازیکنی که ملی پوش و اسم داره تا 30 میلیارد تومن. نقطه عطف زندگیتون چی بوده که حالا الان باعث شده که از صفر بتونید وارد تیم ملی والیبال بشین؟ من خودم که نمیدونم ولی خب اینجوری بوده که من سخت تمرین کردم، سخت کار کردم، خیلی جاها احساسمو سرکوب کردم، یعنی چیزی که اون لحظه دلم خواسته واقعا انجام ندادم. به نظرم خیلی میتونه تاثیر بذاره تو پیشرفت آدم. اون لحظه شما دلت میخواد یه کاری انجام بدی، دوست داری آقا یه شب بری فلان جا مهمونی با رفیقات باشی، اون لحظه حس تو که سرکوب میکنی سریای بعدی دیگه اون حس دنبالت نمیاد و زندگی سر تو میذاری، خدا هم میبینه کمک میکنه میتونی موفق شی. الان بازیکن تیم ملی والیبال هم هستین؟ ما حالا امسال اردو برگزار بشه مشخص میشه، حالا تو اردو که هستیم. بودین تو تیم ملی؟ کسایی که حالا به ورزش علاقه‌مندن ولی خانواده‌هاشون فوکوس کردن که برن دنبال درس و دانشگاه، میتونن این پول از دانشگاه در بیارن یا نه برن همون سراغ علاقه‌شون؟ به نظر من خودم تجربه شخصی بوده که اصلا وقتشون رو تو دانشگاه و مدرسه رو تلف نکنن، چون واقعا تشهید شه. حالا باز کسی که علاقه داره به درس و تحصیلات باز میتونه بعداً خودش رو گول بزنه که آره من دنبال دلم بودم، واسه دلم یه کاریو انجام دادم، ولی اگه واقعا علاقه نیستش به اجبار خانواده است واقعا وقتشون رو تلف نکنه. به نظر برگردیم به همین مسیری که اومدین رو ادامه میدین؟ والا من هر کی منو میبینه میگه 30 سالته، انقدری که لایف استایل ورزشی سخت و استرس‌زا بوده مثلا آدم پیر میشه، ولی خب علاقه است دیگه، عشق. بله خدا رو شکر راضیم، ان شاءالله که هر کسی تو این راه قدم میذاره همیشه موفق باشه. اسم و سنتون رو محبت می‌کنم. وحید مطیعی هستم، 40 سال حدوداً. شغل و تحصیلاتتون؟ عرض خدمتتون
فوق لیسانس تربیت بدنی، شغل من باشگاه دارم. باشگاه بدنسازی. بله. حدود درآمد کسایی که باشگاه دارن میتونید بگین؟ حدوداً بین 100 تا 300 تومان. 100 تا 300 تومان. بستگی داره به نوع بازگاه و لوکیشنش. چه پیشنهادی برای جوانایی که از صفر میخوان حالا وارد حوزه کسب و کار بشن، برن سراغ دانشگاه، بیان درس بخونن، برن تو بازار؟ در کل تو بازار کسایی که میخوان وارد بشن، من هیچ کس رو تا حالا سراغ ندارم که بدون اینکه تلاشی کرده باشه یا فکر کنه که یه شبه واسه میتونه راه چند ساله رو بده. من تا حالا همچین کسی رو ندیدم. یا بخوام میانبر برن از راههای خلاف کار بکنن، واقعا من ندیدم که آخر عاقبتی داشته باشه این راه. و حتما باید اول که علاقه پیدا بکنن روی چه کاری علاقه دارن. شما وقتی که روی کار خاصی علاقه داری، قطعا میتونی پیشرفت کنی و تلاش بیشتری بکنی. اول باید اون شغلشون انتخاب کنن، ببینن تو چه کاری تخصص دارن یا اصلا استعدادشو دارن، همونو تلاش 100% بذارن، با خور میدم که قطعا پیشرفت میکنن. برن سراغ درس و بیان تو بازار. به نظر خودتون با تجربه‌ای که داری، هر دو، یعنی درسو بخونن در کنارش کارم بکنن؟ 100%. اصلا بدون تحصیلات نمیشه اصلا کار. اگه بشه هم یه جای کارت میلنگه قطعا. الان یه جوون بخواد از صفر باشگاه بزنه، از کجا شروع کنه؟ اگه بخواد باشگاه بزنه، راه مختلفی داره. اول باید بره به صورت علمی دنبال بکنه این ورزش رو تا حداقل دستش بیاد، آناتومی بدن دستش بیاد. بعد میتونه وارد باشگاه بشه، راهی مربیگری رو انجام بده، بعدش میتونه پله‌های دیگه رو انجام بده واسه باشگاه زدن. سرمایه اولیه میخواد؟ سرمایه اولیه میخواد، آره قطعا میخواد. من خودم تو شرایط اقتصادی الان واقعا سخت شده باشگاه زدن، ولی خب عزمش جذب باشه قطعا میتونه ببنده باشگاه. شما خودتون از صفر شروع کردین؟ من از زیر صفر شروع کردم. 10 سالگی اومدم تو بازار، درس رو تعطیل کردم، نخوندم. بعد از یه مدتی، یه 7-8 سالی که گذشت، به این نتیجه رسیدم که اصلا باید تحصیلات آکادمیک رو انجام بدم تا کارم بتونم پیشرفت کنم. هم علمی هم تجربی در کنار هم دیگه است که میتونی پیشرفت کنی. ادامه دادم، هم کارم انجام دادم، هم تحصیلاتم. با توجه به شرایطی که حالا الان یه خورده سخت شده، وضعیت اقتصادی و اینا، اگه شما الان از صفر می‌خواستین دوباره شروع کنین، به نظرتون شدنی بود یا نه؟ قطعا شدنی بود. اصلا کار نشدی وجود نداره. همین الان من توی چند سال اخیر چند بار صفر شدم، ولی که باز شروع کردم، تلاش کردم و نظم توی کار و تلاش، قطعا به اون چیزی که می‌خوای میرسی بدون شک. اسم و سنتون رو محبت می‌کنین؟ آرش تمامی. سنم هم که پرایوت دیگه، بسته به شرایط تغییر می‌کنه. شغل و تحصیلاتتون؟ آیتی خوندم من. شغل من تو بیزینس‌های آنلاین و کلینیک زیبایی و کریپتو اینا. عمده درآمدتون از کریپتو یا بالا بخش زیبایی؟ تو میگم بیزینس‌های آنلاین. درآمدتون رو میتونید به ما بگین؟ اونو که نمیتونم بگم چون من بیشتر تایمم خارج از ایران، داخل ایران نیست، ولی برآیند همه اینا آخه نمیشه اینو گفت. تمرکز رو بزنیم روی یه چیز، میدونی؟ چون بخوام چند تا رو بگی آخه نمیتونم بگم مثلا درآمد من اینقدره. اگه بخواید درآمد هر بخشو به صورت جداگانه حالا سوای خودتون میانگین بگین، دلاریه دیگه. چه پیشنهادی دارین برای جوونایی که حالا من نمیدونم خودتون پشتوانه داشتین یا نه، برای جوونایی که بدون پشتوانه میخوان از صفر وارد حوزه کار بشن، برن سراغ درس، بیان بازار کار؟ ببینی هر کاری که شما میخوای بکنی، اون اینداستریش از نظر من مهم نیست. مهم اینه که شما هدف داشته باشی، تمرکز و تداوم. در هر شاخه‌ای که بخوای کار بکنی به موفقیت میرسی. ولی اینکه بتونی از ترند روز دنیا هم استفاده بکنی خیلی خوبه. مثلا الان که ما صحبت میکنیم AI ترنده، کریپتو ترنده، یا حالا چیزهایی که جدید توی دنیا اتفاق میفته، اگه آدم بتونه آن تاپش باشه خوبه، ولی تمرکز از همه چی مهمتره توی یه شاخه. اگه بخواید راجع به لایف استایلی که حالا مثلا به موفقیت میرسه، ببین لایف استایلت هم باید خیلی الاین باشه با اون چیزهایی که دوست داری دیگه. من کلا نظرم بر اینه که شما یک شاخه رو باید بچسبی، تمرکز روش بکنی، اونو به نتیجه برسونی، بعد چیزهای دیگه رو بهش اضافه بکنی. اگه همزمان بخوای چند تا کارو با هم انجام بدی به نتیجه نمیرسی. اگه برگردین به عقب، همین مسیری که اومدین رو دوباره انجام میدین کارو؟ من اگه برگردم به عقب، نه، از خیلی از اشتباهاتی که الان درس گرفتم قاعدتاً یه تغییراتی تو استراتژی میدم که نتایج بهتری بتونم بگیرم. چون اون موقع که من داشتم فعالیتمو شروع میکردم یا خیلی از مسیرها رو میرفتم، شاید از تجربه کسی استفاده نکردم، خودم خیلی چیزا رو آزمون و خطا کردم. ولی توصیه میکنم به همه آدما در هر زمینه‌ای که دارن فعالیت میکنن، متخصص اون زمینه رو پیدا بکنن و حتما از نظراتش و تجاربشون استفاده کنن. حتما نباید همه چیزو خود آدم تجربه کنه. اسم ماشینتون هم میتونید بگید؟ بنز SL43. قیمتش چقدر حدودی؟ 500,000 درهم. الان خودتون اگه همه چی رو ازتون بگیرن، بخواید از صفر شروع کنین، با توجه به وضعیت امروز ایران به نظرتون میتونید از صفر دوباره شروع کنید و به این نقطه برسین؟ آره میتونم، به خاطر اینکه ساختن از صفر کار سختی هستش ولی نشدنی نیست. مهم اینه که گفتم تو یک شاخه تمرکز کنی و روی اون استمرار داشته باشی، همیشه شدنیه.
چون الان خیلی هستن که میگن من مثلا چون بابای پولدار ندارم یا مثلا این 10 تا دلیل میارن میگن دیگه نمیتونم و اصلا قدمی به جلو بر نمیدارن. اگه بخوایم به اونها یه چیزی بگین چی؟ 100% دارم بهشون میگم که هیچ وقت ناامید نشن، فقط رو به جلو حرکت کنن. اونایی که مسیر موفقیت رو میرن فقط یک راه دارن، مسیر مستقیم، راست و چپی وجود نداره. باید تمرکز کنی به طرف جلو، با تمام قدرت حرکت کنی، کاری به حرف هیچ کسی هم نداشته باشین، چون اگه بخوایم به حرف آدما زندگی بکنیم به نتیجه نمیرسیم. فقط برین. سخت‌ترین کار از نظر من یه چیزه، برداشتن قدم اول.